سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با تأثیر و فواید اسید اورسولیک بر پروستات صحبت کنیم و همینطور جوابگوی سوالات زیر خواهیم بود. فواید مفید اسید اورسولیک بر بدن چیست؟ طرز تهیه و مصرف اسید اورسولیک، منابع طبیعی اسید اورسولیک کدامند؟ و همینطور در مورد دوز مصرفی و عوارض جانبی آن برای شما مطالبی رو توضیح خواهیم داد. اما اول اجازه بدید که در مورد تأثیر اسید اورسولیک بر پروستات شروع کنیم. اسید اورسولیک یک ترکیب طبیعی که در بسیاری از گیاهان مانند سیب و روزمری یافت میشه و به عنوان یک مکمل اسید اورسولیک دارای مزایای بسیاریه. محققان ادعا میکنند که اسید اورسولیک دارای اثرات آنتی اکسیدانی، ضد التهابی و ضد سرطانی است. متعلق به دسته‌ای از ترکیباتی به نام تریترپن ها هستند که به صورت طبیعی در گیاهان و حیوانات تولید میشن. تریترپن ها دارای تعدادی از اثرات بیولوژیکی هستند. اسید اورسولیک دارای فعالیت ضد توموری است. با این وجود مکانیسم اساسی اسید اورسولیک در سلولهای سرطان پروستات هنوز نامشخصه. در مطالعه اثرات درمانی اسید اورسولیک مورد بررسی قرار گرفت. تأثیر این اسید درمان سلولهای سرطانی پروستات انسانی تکثیر و آپوستوز رو در هر رده سلولی مهار کننده نشان داد. اسید اورسولیک با وادار کردن سلولهای سرطانی به خودکشی همراه با کاهش سطح هورمون‌هایی انجام می‌دهد. محققان پیشنهاد می‌کنند که این اسید ممکنه به عنوان یک کاندید درمانی جدید در برابر سرطان پروستات مورد استفاده قرار بگیره. اما فواید مفید اسید اورسولیک بر بدن چیه؟ برخی از مطالعاتی که نشان می‌دهد اسید اورسولیک دارای فوایدی میباشد به شرح زیر است. ممکنه به کاهش چربی کمک بکنه، باعث عضله سازی در بدن بشه، در درمان دیابت موثره، التهاب رو در بدن کاهش میده و پتانسیل مبارزه با سرطان پروستات رو دارا میباشه. طبق تحقیقات اسید اورسولیک ممکنه اثرات متعددی در بدن داشته باشه. یکی از مکانیسم های کلیدی توانایی اسید اورسولیک در مسدود کردن مسیرهای سیگنال دهی سلولی است. با مسدود کردن مسیرهای خاصی اسید اورسولیک ممکنه نحوه رشد و تکثیر سلول ها رو تغییر بده. اسید اورسولیک همچنین ممکنه قادر به مهار برخی از عوامل مثل آنزیم ها باشه. به عنوان مثال برخی از مطالعات نشان میدهند که اسید اورسولیک آنزیمی که در التهاب دخیل است رو مسدود کرده و در پاسخ به سیستم ایمنی بدن به نحو موثری عمل میکنه. اما منابع طبیعی اسید اورسولیک و مقدار مصرف آن چقدر میباشد؟ اسید اورسولیک بدون نسخه به عنوان مکمل در دسترسه. همچنین در مواد غذایی مانند پوست سیب، آب زغال‌اخته، پوست انگور، رزماری، آویشن، هونه کوهی، مریم گلی و گیاهان دیگه وجود داره. طیف گسترده‌ای از گیاهان، میوه‌ها و گل‌ها حاوی مقادیر متفاوتی اسید اورسولیک هستند. قسمت‌های خاصی از گیاه مانند برگ‌ها، پوست و میوه آن حاوی اسید اورسولیک بیشتری هستند. به عنوان مثال برگ و گل استخدوس، برگ و گل میوه زارزالک، برگ و پوست درخت اوکالیپتوس و برگ‌های قهوه دارای مقادیر زیادی اسید اورسولیک هستند. همینطور گیاه رزماری و مریم گلی به ترتیب 1.8% و 3% بیشترین میزان اسید اورسولیک رو دارند. همینطور پوست سیب حاوی 1.4% اسید اورسولیکه. دوز مناسب اسید اورسولیک هنوز مشخص نشده. فقط در افراد مبتلا به سندروم متابولیک دوز روزانه 150 میلی گرم در یک کارآزمایی بالینی مورد آزمایش قرار گرفت. مکمل‌های اسید اورسولیک معمولاً به شکل کپسول‌های 100 میلی گرم تا 250 میلی گرمی است و میتوان آن را به صورت پودر هم خریداری کرد. برخی از مکمل‌های عصاری گیاهی نیز
میتونه حاوی اسید اورسولیک باشه. به عنوان مثال داروی رزماری میتونه حاوی درصد مختلفی از اسید اورسولیک باشه. اغلب این محصولات غلظتی مانند اسید سولفوریک 90% رو تبلیغ میکنند، اما محصولات با کیفیت معمولاً شامل 2.5% اسید اورسولیک هستند. در حال حاضر شواهد کافی برای تعیین دوز ایمن و مؤثر اسید اورسولیک وجود نداره. تولید کنندگان مکمل اسید اورسولیک معمولاً 150 میلی گرم رو 3 بار در روز برای مصرف کنندگان خود پیشنهاد میکنند که در مجموع 450 میلی گرم در روز می باشد. بیشتر افراد اسید سولفوریک رو معمولاً در دوزهای مشابه از 150 میلی گرم تا 450 میلی گرم مصرف می کنند. همچنین توجه داشته باشید که اسید اورسولیک فراهمزیستی ضعیفی داره، به این معنی که در هنگام بلع آن مقدار بسیار کمی جذب بدن میشه. در واقع محققان در حال بررسی استراتژی‌های جدید هستند که برای دریافت فراهمزیستی راه حل‌های دیگری رو به کار بگیرند. همونطور که گفته شد در حال حاضر شواهد کافی برای تعیین ایمنی اسید اورسولیک وجود نداره، در حالی که مطالعات ایمنی نشان می‌دهد که عوارض جانبی قابل تحمله، اما ایمنی طولانی مدت اسید اورسولیک نامشخصه. 3 مطالعه ایمنی کوچک اسید اورسولیک رو در بیماران مبتلا به تومورهای جامد پیشرفته و در بزرگسالان ارزیابی کردند. به گفته محققان اسید اورسولیک قابل تحمل بوده و بیشتر عوارض جانبی از خفیف تا متوسط متغیره. توجه به این نکته مهمه که این مطالعات فقط ایمنی اسید اورسولیک رو ارزیابی کردند. همینطور برخی از عوارض جانبی رایج در این مطالعات در زیر ذکر شده. با این حال این لیست تمام عوارض جانبی احتمالی رو پوشش نمیده. در صورت مشاهده هر گونه عوارض جانبی دیگری با پزشک خود تماس بگیرید. حالت تهوع، تورم شکم، مشاهده مقدار کمی خون در ادرار و سطح سدیم بالا. محققان دریافتند که اسهال و آسیب کبدی هم 2 عوارض دیگر اسید اورسولیک در بدن باشه. همچنین اگه تصمیم به مصرف اسید اورسولیک یا هر مکمل دیگری دارید، باید به پزشک خود اطلاع دهید، زیرا ممکنه تداخلات غیرمنتظره و بالقوه با سایر داروها یا شرایط سلامتی شما وجود داشته باشه. تداخلات دارویی اسید اورسولیک به خوبی مورد بررسی قرار نگرفته است و موارد زیر همه تداخلات بالقوه را نشان نمی‌دهد. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید، میتونید از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.